فکر کن دقیقه 93 فینال لیگ قهرمانان اروپا، تیمت یک گل عقبه، هوادارا دیگه ناامید شدن، حتی بازیکن‌ها هم دیگه کم کم دارن امید خودشون از دست میدن. تو همچین لحظه‌ای فقط یک نفر باور داشت که بازی هنوز تموم نشده. اون یک نفر هم کسی نبود جز سرخیو راموس، بازیکنی که نه فقط با دفاع کردن بلکه با شخصیتش تاریخ رئال مادرید رو عوض کرد. اما سوال اینجاست چی باعث شد که یه پسر جوان از سویا تبدیل بشه به یکی از بزرگترین کاپیتان‌های تاریخ فوتبال؟ سلام دوستان، خوش اومدید به یکی از ویدیوی کانال مادرید تاک. امروز اینجاییم تا راجع به ال کاپیتانو سرخیو راموس صحبت کنیم و تا اونجایی که میتونیم تا اونجایی که میتونم بهتون توضیح بدم که این آدم چجوری تونسته که این همه سال تو اوج بمونه و رهبری واقعی خط دفاع رو و حتی چه بسا کل تیم رو به عهده بگیره. چه فینال هایی که ما با این آدم دلمون از دفاع قرص بوده، از این که یک شخصیت رهبر داخل زمین هست مطمئن بودیم، اما بعد از رفتنش خیلی چیزا عوض کرد که تو ویدیو قراره صحبت کنیم راجعش. بخش اول، شروع یک افسانه. سرخیو راموس تو سال 1986 در شهر کاماس در سویا به دنیا آمد. از همون بچگی عاشق فوتبال بود، اما برخلاف چیزی که خیلی‌ها فکر میکنن، سرخیو راموس از اول مدافع نبود. اولین سالهای فوتبالش رو تو پست‌های هجومی‌تر بازی میکرد که همین داستان باعث شد که تو سالهای بعد تکنیک و توانایی گلزنی فوق‌العاده‌ای داشته باشه. وقتی با آکادمی سویا رفت، دیگه مربی‌ها کم کم به این پی بردن که آقا این یه چیزی فراتر از یه استعداد معمولیه. قدرت بدنی، سرعت، پرش و از همه مهمتر شخصیتی که از هیچ کس نمیترسید. تو 17 سالگی تو تیم اصلی سویا بازی میکرد، سنی که خیلی‌ها هنوز تو تیم‌های پایه حضور دارن. از همون موقع باشگاه‌های بزرگ اروپا دنبالش بودن. بخش دوم، انتقالی که همه رو شوکه کرد. سال 2005 رئال مادرید تصمیم گرفت برای یک مدافع 19 ساله 27 میلیون یورو هزینه کنه. اون زمان این مبلغ برای مدافع جوان خیلی رقم عجیب غریبی بود. خیلی‌ها میگفتن رئال مادرید دیوونه شده. حتی هواداری خود رئال هم مطمئن نبودن که این خرید جواب بده یا نه. اما کمتر کسی میدونست که این خرید آغاز یکی از پرافتخارترین دوران‌های تاریخ باشگاه. راموس اول با شماره 4 کنار اومد و قبولش کرد، شماره‌ای که بعد از بازنشستگی هیرو بار سنگینی داشت که بعدها این شماره رو به نماد خودش تبدیل کرد. سرخیو راموس. بخش سوم، مدافعی که گلزن بود. راموس فقط وظیفه دفاع کردن نداشت. زمانی که کرنر میشد انگار یک مهاجم به محوطه جریمه حریف اضافه میشه. قدرت پرش، زمانبندی و ضربات سرش فوق‌العاده بود این بازیکن. خیلی از مدافعا تو کل دوران و کریر فوتبالیشون شاید 20 تا 30 تا گل بزنن، ولی راموس به عنوان یک مدافع بیش از 100 تا گل تو کریرش داره که یه آمار فوق‌العاده است برای یک مدافع، که بخش زیادی از این گل‌ها تو حساس ترین تایم‌های بازی به ثمر رسیده. بخش چهارم، گل دقیقه 92-48. اگه فقط بخوای یک لحظه از دوران راموس رو انتخاب کنی، بدون شک باید بری سراغ لیسبون. فینال لیگ قهرمانان اروپا، اتلتیکو مادرید مقابل رئال مادرید. تا دقیقه 92 همه فکر می‌کردن رویای لادیسیما دوباره از بین رفته، اما مودریچ کرنر رو ارسال کرد، راموس بلند شد، ضربه سر رو زد و گل. اون گل فقط بازی رو مساوی نکرد، اون گل مسیر تاریخ رئال مادرید رو عوض کرد. رئال تو وقت اضافه 4 گل زد و بالاخره بعد از 12 سال 10مین قهرمانی اروپا رو به دست آورد. امروز هم وقتی هواداری رئال عدد 92-48 رو میبینن، ناخودآگاه یاد راموس میافتن که حتی خودش هم این لحظه رو روی بدنش تتو کرده. بخش پنجم، رهبر واقعی. کاپیتان بودن به معنای بازو بند بستن نیست. وقتی رونالدو گل میزد، وقتی مارسلو روی تیم بالا میبرد، وقتی مودریچ ریتم بازی رو کنترل میکرد، کسی که پشت همه اینا ایستاده بود راموس بود. وقتی تیم عقب بود، اولین کسی بود که بازیکن‌ها رو جمع میکرد. وقتی تیم جلو بود، اجازه نمیداد تمرکز از بین بره، که همین ویژگیاش باعث شد بعد از رفتن ایکر کاسیاس بازوبند کاپیتانی به سرخیو راموس برسه. بخش ششم،
کارت های یکی از بحث برانگیزترین موضوع ها توی کریر سرخیو راموس تعداد زیاد کارت قرمزی که گرفته. خیلی اینو نقطه ضعفش میدونن، اما اگه بازیاشو دیده باشی متوجه میشی که این کارت های قرمز نتیجه سبک بازی فوق العاده تهاجمی و ریسک پذیرش بود. اون حاضر بود برای یک گل و حفظ نتیجه خودشو قربانی کنه. البته که بعضی از تصمیماش گاهن احساسی بود و همیشه به نفع تیم نبود و هزینه بر بود برای تیم. بخش هفتم، جدایی تخت. سال 2021 تقریبا هیچ هوادار رئال مادریدی باور نمی‌کرد که روزی برسه که سرخیو راموس دیگه پیراهن سفید رئال مادرید نپوشه. مذاکرات تمدید قرارداد به نتیجه نرسید و اون از باشگاه جدا شد. وداعش با رئال مادرید یکی از پر احساسی ترین لحظات باشگاه بود، جایی که حتی خودش هم نتونست دیگه اشکاشو کنترل کنه. برای خیلی از هوادارا اون روز فقط خداحافظی یک بازیکن نبود، پایان یک نسل طلایی بود. شاید امروز مدافعایی مثل فندایک، روبن دیاز، سالیبا از نظر تاکتیکی خیلی درخشان باشن، اما فوتبال فقط آمار نیست. گاهی بازیکن با شخصیتش، با اعتماد به نفسش و با توانایی تغییر دادن جریان بازی به یک اسطوره تبدیل میشه. راموس هم دقیقاً از همین جنس بود. بازیکنی که هیچ وقت از لحظه‌های بزرگ فرار نکرد. هر وقت تیم به رهبر نیاز داشت، جلو وای میستاد. هر وقت به مهاجم نیاز داشت، تو محوطه جریمه بود. هر وقت به دفاع نیاز داشت که تو پست اصلی خودش بود. و شاید به همین دلیل باشه که هنوز هم بعد از رفتنش خیلی از هواداری رئال مادرید معتقدن که سرخیو راموس فقط کاپیتان رئال مادرید نبود، اون نماد ذهنیت برنده رئال مادرید. حقیقتا رفتن سرخیو راموس خیلی به تیم ما آسیب زد و حداقل میتونست 2 یا 3 فصل برای رئال مادرید بازی کنه، ولی خب اون خوشحالی معروفش که این کارو کرد و گذاشت که یعنی باشگاه جواب تلفن‌هاشو، حتی جواب تلفن‌هاشو نمیداد، که من واقعا از این قضیه عصبی ام. نمیدونم چرا دیگه رئال مادرید اون رئال مادرید قدیم نشد. یعنی از لحاظ دفاعی ما آلابا رو آوردیم، نمیدونم آنتونی رو دیگه رو آوردیم، خیلی از دفاع رو آوردیم، ولی اونجوری که باید رهبر خط دفاع رو ما نتونستیم پیدا کنیم. چه بسا ما تیممون حتی الان اگه بخوایم در نظر بگیریم رهبر داخل زمین هم نداره، چه برسه رهبر داخل خط دفاع. به همین دلیله که رئال تو این چند سال نتونسته به صورت متوالی و پشت سر هم نتیجه بگیره. امیدوارم، حالا میدونم کسی مثل راموس نمیاد دیگه، ولی امیدوارم یک بازیکنی در حد راموس پیدا بشه و ساخته بشه با اون روحیه و ذهنیت که بتونه برای رئال مادرید بدرخشه و اون دوران اوجی که ما از سال 2015 تا 2018 اینا داشتیم دوباره برای ما تکرار بشه. دم همتون گرم. مرسی ویدیو رو تا اینجا نگاه کردید. دوستان لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. خیلی من انرژی میده این داستان که ویدیوها رو هر روز بهتر کنم. شما روند کانال رو ببینید که ویدیوها هر سری که میگذره داره بهتر میشه و کیفیت داره میره بالاتر و امیدوارم که یعنی 100% این اتفاق میفته و بهتر میشه. و شما هم با کامنتاتون حتما نظرتون رو بگید که به نظرتون آیا بازیکنی مثل سرخیو راموس باز هم قراره توی رئال مادرید بدرخشه، به دنیا بیاد یا نه؟ تا ویدیو دیگه، فعلا.